خب امروز قرار بریم چیکار کنیم؟ من نمیام. چرا سوشی قزوینی میخوایم بخوریم دیگه؟ نمیخوام بابا همونه فقط قزوینیشه. نمیخوام، قزوین پخته باید بخوریم. خامه الان آقا ما میخوایم بریم سوشی قزوینی بخوریم. آقا من نمیام. من نمیام. خوردی رفاقت تاوان داره. آقا ما تا الان تجربه نکردیم سوشی رو. نمیخوام تجربه کنم آقا، مگه زوره؟ ماهی دوست نداری؟ نه. زن نگیر. اصلا مرحوم کاوازاکی گفته قبل اینکه سوشی بخوری یه دور لاستیک عوض کن، درسته؟ حسین به اونا میگم پیش نمیاد. پیش آوالا وحشی. خب کلمشور. بسم الله الرحمن الرحیم. چی باید بگیم موقع خوردن غذا ژاپنی؟ واو. چینیه. بچه‌های پشت صحنه میگن چینی. خب نشون بده اینا رو، یه میزو نشون بده. این سوشیه، برنج خام، ماهی خام، کاهو، اینم ترش چی؟ کلمشور. اینجوری پشمام واسه اولین بار خدای خوب گرفتم دستم. پیاز ترشی. ترشیشو که خوشم نیومد اصلا ترشیش خوشم نیومد فعلا در حال حاضر. من اینو کوچکتر بکنم. اینو بعد الان با این بگیرم. واجب سپور اول خوب میگیرم دستامو. پیاز. اینو بعد اول بکنیم تو این. خوشت نیومد نه؟ پیاز سرد نموقعه. بابا واسه بار اول ببین سوشی چیه؟ بسم الله. یعنی خامه؟ این جلوکه؟ مزه اقیانوس میده. مزه آب میده. آب دریا چجوریه شور. اوندا ماهی رو همین الان گرفتیم، همونجا دیگه حوصله نداشتی بذاری لای نون، لای جلوک پیشیدی. داداشی مزه همه چی داد جز ماهی. آهنگ ژاپنی هم که داره پلی میشه. من واقعا خوشم نیومد. این که اصلا این اسمش چی بود مبین؟ کیمچی. من کیمچی خوشم نیومد. کیمچی زیاد خوشم نیومد. پیازه با چی؟ پیازه برنج نداریم؟ برنج نداریم؟ کلم و هویجه. بچه رو مزه پیاز میده. آب پیازه. مزه دوست دخترم این میگوه آجی نخور، این خیلی بدمزه است. به خدا خیلی بدمزه است، به خاطر خودت میگم. قشنگ خامه. خامه؟ آره خامه. نیم پزم نیست، دروغ میگه بفروشه. راه میره. این چیه؟ این ماهی بود داره؟ ببینیم ماهیش چجوریه. آباتی؟ نه. این خوشمزه است. این پخته است. این خیلی خوشمزه است. این میوه اصلا خوشمزه نبود. ماهی خیلی خوشمزه داره. منظره چرا نمیفهم مزه چی میده؟ تا الان من تست نکردم همچین مزه نزدیک. میبینی چقدر انگار همین لب ساحلی میگو رو گرفتی و حوصله نداری اصلا ببری بپزی. همونجا یه جلوه خبرشو بری پایین. این اصلا خوشمزه نبود خدایی. واقعا میگوش بد. اصلا خوشمزه نبود، ولی این خوشمزه است. بیاید عوض کنیم.
گفت تو میگفتی من ژاپن رفتم نمیدونم گو بردم خود ژاپن رفتم چینیه اوکی این بود من که خوشم نیومده از توش من 3 روز باید با انگوشتم فقط دمنی کنم چوبا رو ببینم. نه من واقعا از سوشی خوشم این چی بود؟ این چیه؟ برنده و سرش مزه خدافظ آقا چی خدافظ؟ چیکار میخوای بکنی؟ بذار غذا بیار بخوری غذا داره 1 تومن جون آداش من با برنج بخورم با نون بگو اون وقت بلبلی هست چون میگم بخورم توی سر یه بچه بریم کبابی تو رو خودم حالا اون نیست خدا 3 روز بعد افتری بدم